اینجا ایستگاه قطار شهر آویرو هست. شهر آویرو شهر کوچیکه که نزدیک اقیانوسه و باز محل اقامت ما در یک منطقه‌ای هستش که دقیقاً چسبیده به اقیانوس. و خب الهام که خودش عکس میگیره. اینم خیابونای شهر. بریم ببینیم که چه خبره. یه چیز بگم، هوا خیلی بچه‌ها سرد نیست. یکم لباس من طور نشون میده که انگار خیلی سرده. نه هوا اوکیه، ولی خب حالا من محض احتیاط یکم لباس بیشتر میپوشم. با توجه به اینکه چمدون الهامو نداشتیم مجبور شدیم بیایم یه سری لباس الهام بخریم. گفتم حالا که اومدیم اینجا بذار قیمت‌ها رو بهتون بگم تو پرتغال یه لباس فروشی چجوریه. و خیلی جالبه، قیمتاشون خیلی خوبه. ست ورزشی، شلوار و حالا اونم بلوز حساب میشه، دوتاییش با هم دیگه 12 تا یعنی 600,000 تومان. بادگیر 800 تومان. یه کاپشن الهام برداشته. الهام میشه 17 تا تقریبا 850 تومان. خوبه، خیلی قیمتش خوبه. خب خوبه گرفتیم. قضیه از این قراره که برای بعضی جاها نمیشه دیگه با اتوبوس و مترو اینا رفت. مخصوصا اینجا خب ما هتل خارج شهره و بعد اوبر میگرفتیم. تقریبا شد 9 یورو 450,000 تومان. جالبه که ماشینی که اومده کپچره، فکر کنم اینجا ماشین ارزونی حساب میشه دیگه. ما در شهر آویرو هستیم و در حالی که این خونه‌های راه رو می‌بینید پشت سر من که قراره که بعداً بریم و ببینیم، رسیدیم به هتلمون. اومدیم تو این اتاق. یکم کوچیک اتاقش. چه همون کوچولویی. دیگه بوته دیگه. اینجا چی؟ کموده دیگه. اوکی. ویون چیه؟ سلام علیکم. استرایپس اینجا هستن. از هتل اومدیم بیرون، یه استراحتی کردیم، یه دوش گرفتیم و حالا میخوایم بریم و غروب خورشید رو برای اولین بار از ساحل اقیانوس اطلس ببینیم. بچه ها این خونه ها رو بهشون میگن خونه های Stripes Houses. حالا بیشتر هم هست، میرم بهتون نشون میدم، ولی در حقیقت خونه هایی که راهه، مثل کارتون میمونه بچه ها. بریم سمت اقیانوس. وای چقدر دوره اینا بچه ها، خیلی خوشگله، اصلا عجیب و غریبه. از خونه های شکلاتی عبور کردیم، صدای اقیانوس میاد. میدونم که یکی از بهترین موج‌های دنیا رو برای موج سواری این منطقه داره. البته بهترینش یه شهری هست به اسم شهر نظره که دیگه معروفه و موج سوارا از همه جای دنیا میان که اونجا موج سواری کنن، ولی نظره با اینجا خیلی فاصله کمی داره. اینجا کمپ سایته، یه آدم کمپر اون برن. نمیدونم از جایی که دوره خوب دیده نمیشه تو ویدیو، ولی یه سری کمپر هم اونجا پارک کردن. اقیانوس اطلس. سلام. خدا چه موجایی. و خیلی جالبه که این مسیر رو بچه‌ها که از این ور هست و از پشت سرمون هم هست، از اینجا یه فانوس دریایی اونجا که چشمک میزنه و اینقدر الان ریزه ولی طولش خیلی بلنده، بلندترین فانوس دریایی پرتغاله. و از اینجا این مسیر چوبی که میبینید تا خود اون برج دریایی، تمام مسیر این کار چوب انجام شده.
نمیتونم به درستی حس و حال اینجا رو بهتون وصف کنم. حس و حال عجیبی و غریبی داره. صدای امواج فوق‌العاده زیاد و خود امواجم خیلی قویه و این در حالیه که هیچ کسی اینجا نیست. خورشید تازه غروب کرده، ماه اونور طلوع کرده. خیلی جالبه. اینجا خاص‌ترین جاییه که ما اقامت داریم. یک کشتی 100 ساله که تبدیلش کردن به یه هتل 4 ستاره. اتاقاش به خاطر که کابینه خیلی کوچیکه ولی بالاخره تجربه خاصه دیگه. این کشتی توی یه لگون یا بگیم مرداب یا خلیجه. در حقیقت اقیانوس پشت سر ماست ولی اینجا یک مثل دریاچه یه خلیج طوره. سلام. خب جاتون خالی. ببین الهام داره یه ذوق مرگ میشه از این صبحونه و این رستوران کنار این خونه های خیلی عجیب و غریب و خود چیزیش هم که بهتون نگم، فقط دیگه هر چی بگین داره. خب یکم باده، امیدوارم که کیفیت صدا خیلی بد نباشه. روی عرشه هستیم، یه ذره بارون داره میاد و اینجا خلیجه. بریم که بارون شدید شد. باید منتظر بشیم که بارون کم بشه و بعد برم از این خونه‌ها می‌سری فیلم بگیرم. چه بارونی داره میاد. وای اصلا مثل سیل شد. خب چند دقیقه پیش اینجا چنان بارونی میومد که ظرف چند ثانیه میتونست کامل شما رو خیس کنه و الان آفتاب و عالی هوا. پسته میخورن. اومدیم یه سر به این خونه های خوشگل بزنیم و ببینیم که چطوریه. الهام که رفته جای خرید دوباره. What did you find? یه زینه خیلی رومیزه خوشگلیان. ببین پر از همین نمادهای شهرشونه. حالا شما یک کلمه انگلیسی بلد نیست. خدای من. شلوارکشونه؟ شلوارکه؟ بگه؟ اینش فقط 3 یورو 2 یورو. همونطور که قبلا هم گفتم ما الان در منطقه کاستانووا خارج از شهر آویرو قرار داریم. خودش مرکز شهر آویرو جایی بود که ما رفتیم مغازه و خرید کردیم و بعد با اوبر اومدیم اینجا. شهر آویرو خودش به خاطر کانال هایی که اونجا وجود داره و بعد با قایق های رنگی مسافرها و توریستا رو جابجا میکنن معروفه و دیدنی های دیگه هم داره که ما وقت نکردیم که خود شهر رو ببینیم و بین این منطقه زیبای کاستانووا با این خونه های خوشگلش و خود مرکز شهر آویرو باید یکی رو انتخاب میکردیم که خب اینجا رو انتخاب کردیم. اقیانوس اطلس چقدر ناراحته، چقدر موجای شدید داره. اصلا من ندیدم. خب ما اقیانوس هند رو هم دیدیم ولی اینقدر مواج نبوده، اینقدر عظیم نبوده. این موجا خیلی بزرگه ها. اینجا بعد فاصله شاید نشون نده ولی چندین متر ارتفاع این موجاست و خیلی موجا از خیلی دور هم شروع میشه. ببین
در حالی که این طرف آسمون صافه، این ابرهای سیاه یه دفعه اومدن. من نمیدونم اینجا هوا چطوریه، اصلا هیچ حساب کتابی نداره. بارون گرفت و باید زودتر خودمون رو یک سرپناه برسونیم. همین چند دقیقه پیش بود داشتم میگفتم هوا چقدر خوبه، اصلا ما رو اذیت نکرده. به طرفت العینی بارون شد، چه بارون شدیدی. خیس شدیم میبینین؟ و در اینی که خیس شدیم من دوباره آفتاب شد. یعنی خیلی سریع هوا تغییر میکنه، بهت فرصت تصمیم گیری نمیده. چند دقیقه بارون میاد شدید و بعد دوباره اوکی میشه. از دیدن این خونه ها واقعا هم سیر نمیشه. خونه ها خیلی خوشگله. نمیدونم اینا واقعا توش آدم زندگی میکنه یا مثلا عروسک. ولی واقعا مثل این خونه های چیزه که این جادوگره بود. نه جادوگره بودش. خانه شکلاتی. آره بری توش ممکنه که یک جادوگر بیاد تا رو بگیره. خب بعد از اینکه یک شب رو در ساحل کاستا نووا اگه اشتباه نکنم گذروندیم، داریم برمیگردیم به سمت آویرو که از اونجا سوار قطار بشیم و بریم به سمت شهر کنجا که شهر بعدی که قرار توش اقامت داشته باشیم. الان هم یه دونه اوبر باز گرفتیم، تقریبا 10 یورو هزینه اوبریمون شده. تقریبا 1 ساعت وقت داشتیم تا اینکه سوار قطار بشیم. یه رستوران پیدا کردم از توی تریپ ادوایزر. اینجوری که سرچ کردم رستورانایی که ارزونه رو فیلتر کردم و بعد تو اونایی که ارزونه، اونایی که قیمتش مناسبه، از بین اونها اونایی که فاصله شون به ایستگاه راهن نزدیک بود رو انتخاب کردم و اومدیم این رستوران. این رستوران یه رستوران کاملا لوکاله. اومدیم اینجا، معلومه که خیلی معروفه، کلی ریویو داره، ولی خب متاسفانه منوش اصلا کلا پرتغالی بود و ما هیچی از منو رستوران نمیتونستیم بفهمیم. این شد که فقط تشخیص دادیم که کدوما ماهیه کدوما گوشته. از بین اونایی که گوشته یه دونه غذا رو به پیشنهاد خود صاحب رستوران انتخاب کردیم به اسم براگا. حالا اینجا غذاهاشون اینجوریه که 1 نفره و 2 نفره است. ما یه دونه 2 نفره انتخاب کردیم و آخرم این که غذا اون آوردن. اوکی بذار ببینیم چیه. اوبریگادو. خب اینم براگاه، برنج داره، سیب زمینی و این گوشتش هم نمیدونم چجوری، انگار دورش چیزی پیچیدن. قیافش که عجیب و غریبه. بذار بخوریم ببینیم که مزه‌اش چطوریه. مثلا پلو دنده پلو وقتی درست میکنیم دوشش چربه یه جورایی و اون طعمو میده. لوبیاهاش هم جذابه، یه سری لوبیا توش داره که اینا هم خوبن. برنجش هم که کت است دیگه ولی خوشمزه است. بچه‌ها اینا شل زرده، توش فکر کن چی نوشته. دیگه حالا با این باری که داریم میریم سمت راهن. خانم سوپرمارکتی پرسید که اهل کجایین؟ گفتیم ایران. ایرانی که خب اصلا نمیشناخت. بعد یکم دیگه توضیح میدیم که مجبور شدیم بگیم پرشیا. اینا گفتیم پرشیا، گفت تازه یادش اومد که پرشیا کجاست. و بعدش هم به الهام گفت مثلا چقدر خوشگلی، یعنی که فکر نمی‌کرد مثلا ایرانی‌ها زشتن، نمیدونم، یا فکر کرد چون اینا فکر می‌کنن مثلا ایرانی‌ها عربن. anyway خلاصه که اینجور دیگه. یه کار دیگه هم که کردیم اینه که خب توی رستوران‌ها نوشیدنی کلا گرونه
خب کنار رستورانی که رفتیم یه دونه چیز بود، یه دونه سوپرمارکت بود که ما انگار نوشیدنی نخوردیم تو رستوران و اومدیم بیرون از سوپرمارکت نوشیدنی گرفتیم. یه دونه نوشابه کوکاکولا تقریبا 1 یورو 95 سنت. اینجا رسیدیم به ایستگاه و از اینجا میخوایم بریم به سمت شهر کویمبرا. با این ایستگاه قطار قدیمی خداحافظی میکنیم تا اینکه یه دفعه دیگه باز بعداً کی بشه که برگردیم. خیلی شهر خوبی بود، خیلی دوستش داشتیم. ما توی قطاری هستیم که از آویرو میره به کویمبرا. یکم پیدا کردن قطار واسه ما سخت بود. ظاهراً من بلیتش رو آنلاین گرفته بودم. خود قطارم قبلش فکر می‌کردم که الان میاد و رد میشه، ولی ظاهراً اینجا توقف داره، منتظره که مسافرها بیان. ما هنوز چند دقیقه دیگه وقت داریم، ولی خب اومدیم نشستیم تو قطار. نوشته بود کویمبرا دیگه، امیدوارم که خودش باشه. قطار با قطار دیروز فرق میکنه، ولی بازم همینطور صندلیه و مثل مترو نیست خلاصه.